حمیده مظفری هستم. 59 سالمه. من خودم به دنیا اومده خرم‌آبادم ولی شاهرود بزرگ شدم. سال 49 که جنگ ایران و عراق شد، جنگ چند روزه بود که خیلی هم زود تموم شد، ولی پادگان خرم‌آباد با شاهرود جابجا شد چون اون رزمی بودن، اینا پیاده نظام بودن. ما منتقل شاهرود شدیم. من 5 سالم بود و دیگه موندگار اونجا شدیم و پدر مادرمون چون خیلی خودشون عاشق همدیگه بودن، اون عشق رو به بچه‌ها تزریق کردن. من خیلی هواپیما رو دوست داشتم، مهماندار هواپیما رو خیلی دوست داشتم، ولی خب دانشگاه شیمی قبول شدم، مهندسی شیمی قبول شدم. ما بعد از انقلاب فرهنگی بودیم. اولین کنکور دیماه بود، دیماه 61. همزمان با ازدواجم کنکورم دادم، قبول شدم، ولی خب دیگه شوهرم تمایل نداشت که من دانشگاه برم. خیلی هم تلاش کردم که رضایتشون رو بگیرم، ولی خب دوست نداشتن دیگه. ولی با این وجود سال 65 که دخترم به دنیا اومد باز رفتم کلاس کنکور، کلاس خیاطی میرفتم. یعنی هیچ زندگی خانه‌داری برام کفایت نمی‌کرد. دوست داشتم مثلا بازم یاد بگیرم. سال 66 اگر اشتباه نکنم دوباره کنکور دادم و قبول شدم. منتها نه دیگه اون رشته مثلا مهندسی شیمی، کارشناسی و کاردانی اینا قبول شدم. که گفتم نه، میشینم سال بعد میخونم که بچه دوم به دنیا اومد. دیگه بچه دوم که به دنیا اومد خب خیلی سخت‌تر شد برام. میگم تنها حسرت زندگیم درسه و از 45 سالگی هم همش میخواستم دوباره برم دانشگاه. گفتم دیر شده، ولی خب اشتباه کردم. شب چهارشنبه سوری بود، شوهرم رفته بود کرمانشاه. دیگه صبحش رضا رفته بود که بلیط هواپیما بگیره بیاد که می‌خواستیم بریم مسافرت. یه هفته قبل عید بود. بعد رفتش که بلیط بگیره، هواپیما نبود، میاد ترمینال که یکی از دوستاشو میبینه اونجا. دوستش میگه منم اتفاقا دارم میرم تهران، بیا با هم بریم. دیگه میرن، اونو هرسین زندگی میکنن، میرن هرسین و ناهاری میخورن. به من از اونجا زنگ زد، گفتم با آقای مثلا فلانی میام، چیزی لازم نداری؟ گفتم چرا، گوشت و اینا لازم دارم. از اونجا گوشتم برای من خریدن و که دیگه اینا سه تا با هم اومدن توی جاده فامنین تصادف کردن. با یه ماشین زدن که همه کشته شدن. یعنی حتی ماشین روبرو 4 نفر، اینا هم 3 نفر. یه تصادف خیلی بدی بود، تلویزیون هم نشون داد. و سر این دیگه خیلی، چون ما نمیدونستیم چه اتفاقی افتاد، با بچه‌ها رفتیم و خیلی بچه‌ها اذیت شدن. مخصوصا این که ماشین رو رفتیم دیدیم، وسایلای تو ماشین رو مثلا بچه‌ها دیدن و اینا. خیلی من شاید باورتون نباشه، چون روزای آخر اسفند بود، از روز سوم بلند شدم و از روز سوم رفتم دنبال، چون به خاطر بیمه و حالا حقوق و اینا، چون میدونستم یه تأخیر توی بیمه‌مون بود، گفتم باید بلند شم. تمام مدت فقط هم و غمم این بود که الان من باید چه کار بکنم. الان بچه‌هام هستن و یه بحران مالی هم داشتیم اون موقع که شوهرم فوت کرده بود. من باید زندگی رو جمع کنم و این که الان کجا باید زندگی کنم. برادرم دوست داشت ما رو ببر شاهرود، ولی گفتم نه، هم خودم جوون بودم، دخترم من 20 سالش بود. گفتم نه، من باید یه جای محیط بزرگ باشم، ما دیگه باید کار کنیم. نشستم تواناییامو چیز کردم، آنالیز کردم. رفتم آگهی روزنامه. اول دوتامون، من و دخترم، رفتیم سراغ آگهی روزنامه و من با توجه به قابلیت‌های خودم، روابط اجتماعیم خوب بود، آدم قوی بودم، ولی هر جا میرفتم دیدم محیط ناسالمه. من حالا نه خیلی جوون بودم نه پیر بودم. تنها گزینه‌ای که به ذهنم رسید رانندگی بود. گفتم خب من راننده خوبی هستم، میرم تو آژانس، چه اشکالی داره؟ خب بعد برادرم قبول نکردن، گفتم با اینقدر پول برات میذاریم و اینجوری میکنیم. گفتم نه، شما شاید خودتون دوست داشته باشین ولی شاید خانوماتون راضی نباشن. گفتم پس گزینه بهتر از آژانس.
دیگه برادرم که دوستاشون توی آموزش رانندگی بودن، رفتم اونجا و دیگه دوره مربیگری رو گذروندم و از 3 ماه بعدش من رفتم سر کار. خیلی خوب خدا رو شکر زندگی رو هندل کردم، حقوقمون درست شد، دیگه ماشین رو گرفتیم، خونه خریدیم. درست سال 89 توی خونه خودم که رفتم، خونه‌ای که خریدم و با عشق، حالا هم سر کار بودم هم اونجا رو بازسازی می‌کردم، وارد خونمون که شدیم همون ماه اول متوجه توده‌ای توی پستان شدم. همونجا گریه کردم، چون من سال 74 خالمون رو با سرطان پستان از دست داده بودیم. همونجا فهمیدم چیز خوبی نیست. دکتر قدرت وقت گرفتم، برگشت به من گفت وضعیت مالی چطوره؟ و یهو اصلا جا خوردم. برای چی؟ مشکل مالی چی؟ گفت شما 3 تا توده دارین، باید اینا بیوپسی بشن، هر توده 300,000. اصلا میدونین اینقدر با من بد صحبت کرد که گفتم یه مریض مثلا خب اولش نباید اینجوری، حالا شما هنوز نه آزمایشی دادی نه هنوز اتفاقی افتاده. از این خانم خیلی بدم اومد، با اینکه یکی از دکترای خیلی خوب ایرانه. دیگه رفتم شروع کردم به حالا پیش ویزیت شدم پیش دکترای مختلف، تا به هر حال آخرین دکتری که حالا من خیلی خوشم اومد و اینا گفتن که ما شما رو تو اتاق عمل میبریم، توده رو در میاریم، همونجا تو اتاق عمل تشخیص میدیم که این حالا توده بدخیمه یا خوشخیمه. بچه‌ها خیلی بیقراری میکردن، خیلی ناراحت بودن، یعنی تو زمین و آسمون بودن. پدرشون فوت شد، حالا مادر. به من گفتن که خوشخیم بوده. وقتی به هوش اومدم خیلی همه خوشحال. یه هفته بعدش ما رفتیم مطب دکتر که برگه پاتولوژی که بعد از یه هفته میدن رو ببریم، که پاکت رو که باز کرد من دیدم داره یه اخمایی رو پیشونیش میفته. گفتم چی شد آقای دکتر؟ گفت نتیجه تغییر کرده. گفتم چرا؟ گفتن که در حین عمل تایم کمیه برای اینکه بخوایم ما پاتولوژی دقیق بخواد بگه. نتونستن تشخیص بدن، شما توده‌تون بدخیم بوده. 2 ماه بعد مجددا من عمل شدم که به درخواست خودم مستکتومی شدم، که بعداً دکتر جراح گفتن چقدر تصمیم درستی گرفتی، چون اگر مستکتومی نمی‌کردی توی پستان شما یه کانون دیگه بود که اون کانون ممکن بود بعد 6 ماه یا 1 سال دیگه، چون بسیار تهاجمی بود و ممکن بود اون دوباره شروع به رشد بکنه. به خاطر بچه‌ام واقعا نمیخواستم که از بین برم، باید خوب میشدم. من جلسه اول شیمی درمانیمو که گذروندم، موهام خیلی بلند بود قبلش. موهامو رفتم کوتاه کردم چون شنیده بودم موها میریزه. بعد از 5 روز که تزریق اول انجام دادم، اومدم تو موهام اینجا دست ببرم، این دفعه یه تیکه مو اومد تو دستم. خیلی گریه کردم. ولی یهو یادم اومد، گفتم خالم به خاطر همین مسئله شیمی درمانی نکرد. یه دفعه یه تکونی خوردم و به برادرم بابک گفتم موزه رو آورد و موهامو از ته زد. سرطان اصلا نمیشه گفت چیز خوبیه، ولی مهم اینه که چجوری باش کنار بیای. من خوب باش کنار اومدم. خب من بعد از اینکه درمانم تموم شد و برگشتم حالا به روال عادی، حوصله‌ام سر میرفت. خیلی دوست داشتم دوباره فعالیتی رو بکنم. یه تایم کوتاهی دوباره رفتم آموزشگاه، ولی دیدم خیلی استرس داره برام. سال 92 من رفتم مطب خانم دکتر جولایی، فراخوان به ما دادن، گفتن که یه سری بیماری که حالا درمانشون تموم شده بیان، ما میخوایم یه فعالیت‌های اجتماعی رو شروع کنیم. خانم دکتر دعوتمون کرد به بیمارستان. رفتیم و به عنوان حامی. دکتر میگفتن هر چقدر که ما به مریض بگیم نمیمیری، موهات در میاد، خوب میشی، حرف منو قبول نمیکنن. تو دلش میگه بابا توی دکتر، تو چه میدونی من دارم چی میکشم، ولی شما از جنس خود بیمارا هستین. و واقعا هم وقتی تو بیمارستان شروع به کار کردیم خیلی حس قشنگی بود. سال 98 خب هنوز کرونا نیومده بود. دکتر جولایی تصمیم گرفتن که به جای اینکه یه همایش توی تهران بگیریم،
بریم تو استانهای مختلف. خب خیلی هم سخت بود، یه پزشک از این همه تایمش بخواد بزنه، ولی خیلی استانا رفتیم، استان آذربایجان رفتیم، شیراز رفتیم، یزد رفتیم، عراق رفتیم، اردبیل رفتیم، خیلی شهرهای مختلف تو آخر هفته ها. سخت‌ترینش همون روز جراحی مستکتومی بود. خیلی سخت بود، خیلی درد کشیدم. ولی خب دیگه بعدش به هر حال یه هویت زنانه تو از دست میده دیگه. الان تو این سالها خیلی دوستایی دارم که بهبودی یافته هستن، ولی میبینم هنوز اون کوله سرطان رو زمین نذاشتن. هنوز تو غم اون چرا من سرطان گرفتم. به هر حال مراحل سختی رو قطعا آدم میگذرونه، در اون هیچ شکی نیست. بیشتر میخوایم بهتون بگیم که شما دیروز مایید و ما فردای شماییم. خانم مظفری یا جمیله عزیز من یک توانایی خیلی عجیبی داره که بسیار انسان صادقیه، دستان اقتصادیش خیلی سالمه، برای همین فوق‌العاده امین خیرینه. من به جرئت میتونم بگم تو این 10 سال ایشون میلیاردها پول رو، میلیاردی واقعا پول رو از دست خیرین به بیماران رسونده و خیلی ها رو نجات داده. خانم مظفری رو حول و حوش 10 سالی هست که میشناسم و بسیار بسیار خانم مقاوم، پر انرژی، بسیار مثبت، بسیار دست به خیر، یک زن قوی که به من درس زندگی آموخته واقعا. وقتی قوی شدن تنها گزینه زندگیت باشه، مجبوری که قوی بشی، مجبوری که زندگیت رو به جلو ببری و این رو به جلو بردن رو نمیدونم، شاید اگر برگردم به عقب شاید کارهای بیشتر بزرگتری انجام بدم، ولی راضیم. Gol, gol!